با درود گرم به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با این زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب در این ایام بهاری هوا خوبه و هیچ بهونه‌ای برای بیرون رفتن ندارید و اولین خواهشی که از شما عزیزان دارم اینه که روزی حداقل نیم ساعت تا 45 دقیقه، اگه میتونید 1 ساعت و اگه میتونید هم 2 ساعت پیاده‌روی بکنید، چرا که پیاده‌روی درمان همه درداست دوستان. اول خرداد با حمایت هزاران هموطن مثل هر سال تا پایان خرداد ماه کارزار 10,000 قدم در روز رو داریم که عزیزانی که میخوان شرکت بکنند از همین الان روزی نیم ساعت تا 1 ساعت تا 45 دقیقه پیاده‌روی رو شروع بکنن که هم بدنتون آماده میشه و هم اون موقع میتونید بدون هیچ مشکلی عادت کردین و اون 2 ساعت پیاده‌روی رو انجام بدین. خوشبختانه با حمایت شما هموطنان که در سراسر دنیا و مخصوصا کشور عزیزمون ایران در طی این 2 سال این کارزار با موفقیت خیلی بالای انجام شده و هستن هنوز هزاران هموطن که در تمام طی سال همچنان این 2,000 قدم رو انجام دادن و واقعا یک کار بسیار بی‌نظیری با کمک شما عزیزان انجام شد که امسال هم افتخار اینو داریم که از اول خرداد تا پایان خرداد این کار رو انجام بدیم. حتی خیلی از عزیزان میگفتن که اینو همیشگی بکنیم یا حداقل 1 ماه اضافه تر بکنیم از اول اردیبهشت ماه، منتها به خاطر بالاخره یه سری مسائل کاری و اینا همون 1 ماه هم کافیه. نکته مهم این کارزار دوستان اینه که برای شما میشه عادت و بدن شما دیگه نیاز پیدا میکنه به اون پیاده‌روی. یک نکته علمی در رابطه با ورزش ها و تمرین ها دوستان اینه که وقتی شما یک تمرین یا یک ورزش رو انجام میدین توی سیستم نورولوژی و سیستم عصبی و مخصوصا مغز ما یک پترن و یا یک در واقع نقشه ساخته میشه که بدن و مغز اون پترن اونو میشناسه. برفرض شما وقتی 1 دقیقه روی یک پا وای میستین که برای بالانس و کوردینیشن و ثبات مچ پا و زانو و اینا خوبه و در 10 برنامه نشون دادم، این فوایدش موقع فعالیت های دیگه به شما برمیگرده. برفرض میخوایم بدوین، میخوایم پیاده‌روی بکنیم، میخواین از پله بریم بالا، فوتبال بازی کنید، چون قبلا اون تمرین روی یک پا وایستادن رو انجام دادین و اون نقشه در مغز شما تهیه شده، همین که شما میخوای پات رو زمین بذاری بر مبنای اون نقشه و اون پترنی که از قبل تهیه شده با تمرین، مغز شما به سایر مایچه ها میگه خیلی خوب شما هم باید فعال بشین. و به همین منوال وقتی که شما هر روز 10,000 قدم پیاده‌روی میکنین یا کسانی که نمیتونن 1 ساعت پیاده‌روی میکنن، باز در مغز اون نقشه تهیه میشه و از یه طرف دیگه قسمت عادتهای مغز هم به این سر و کار داره. اینه که شما وقتی 1 سال شرکت بکنید یا حتی 1 هفته پیاده‌روی بکنید پشت سر هم، اون موقع بدن شما عادت میکنه، مغز شما عادت میکنه، اون نقشه ها توی مغز و سیستم عصبی شما طراحی شدن و دیگه منم بگم پیاده‌روی نکنید شما خواهید کرد. این نکته مثبت این کارزاره که الان هزاران نفر از هموطنان از سیستان بلوچستان گرفته تا سایر قسمت های کشور، از خراسان تا کردستان و تبریز و غیره، همه انجام میدن و داریم. اینو من از خودم در نمیارم. عزیزانی هستن که حدود 20,000 قدم در روز پیاده‌روی میکنن و آدم لذت میبره. و دوستان اثرات پیاده‌روی رو در برنامه خاصش گفتم، حالا باز در طی خرداد ما براتون بیشتر صحبت میکنم، ولی از مدیریت و درمان بیماری های مچ پا گرفته، زانو، کمر، لگن، بیماری های بالاتنه، بیماری های دستگاه قلب و عروق، برای ناراحتی های رگ‌های خونی شما، برای سیستم تنفسی شما، برای بیماری های نورولوژی، برای هضم غذا، برای خواب شما، برای تغذیه شما. واقعا انقدر اثرات پیاده‌روی زیاده که من بخوام مقاله و سند برای شما بیارم صدها ساعت بایستی اینجا راجبش حرف بزنیم. اینه که به طور خلاصه دوستان آماده بشید. کسانی که پیاده‌روی نمی‌کنن یعنی دارن به بیماری‌های خودشون، به پیشواز بیماری‌ها میرن در واقع. اینه که
اگه برفرض شما با قطار میرین سر کار، یه 2 ایستگاه دیرتر سوار قطار بشین، 2 ایستگاه زودتر پیاده بشین. اگه با ماشین میرین امکانشو دارین 1-2 کیلومتر جلوتر از کارتون ماشین رو پارک کنید. اگه با اتوبوس میرین 4 تا ایستگاه دیرتر سوار شین و زودتر پیاده میشین. من این نمونه دیر سوار شدن به وسایل نقل عمومی و زود پیاده شدن و شاید با 500-600 نفر از بیمارام در طی این 4-5 سال انجام دادم. چون همه میگن ما وقت نداریم. میگم خیلی خوب، شما از این ایستگاه قطار سوار میشی، لطفاً از فردا برو ایستگاه بعدی سوار شو. و چیزیه که همه میتونن. به همین منوال شاید هزاران نفر رو در طی این چند سال گذشته به پیاده‌روی رسوندم از بیمارایی که بیان پیش من. چون یکی از کارهایی که فیزیوتراپیست‌ها انجام میدن اون تاثیرگذاری مثبت روی فعالیت‌های فیزیکی و ورزشی مردمه. اینه که دوستان، شما که در لندن نیستین، دسترسی ندارین به شما، از طریق این برنامه که خوشبختانه خیلی بیننده های محترم و عزیزی داریم که اگه بنده بخوام به این مسائل بپردازم وقت برنامه رو میگیره، ولی اینقدر فیدبک و بازخورد راجع به این برنامه میاد که من واقعا نمیتونم چیزی از شما قدردانی بکنم. به همین خاطر امروز اومدم استودیو که بعد مدتی اومدم استودیو، دوستان رو دیدم و در اینجا باز از شما خواهش میکنم که لطفاً پیاده‌روی رو شروع بکنید. حداقل حتی اگه به هیچ وجه نمیتونید، پاشین سر پا وایستید دیگه. اینو که میتونید، چون همه ما لااقل میریم اتاق خواب، میریم آشپزخونه، میریم دستشویی. پس کسی هم که حتی بیماره بایستی پاش سر پا وایسته و اون 5 دقیقه سر پا وایستادن خودش کلی تأثیرات داره. بعد یه هفته میبینید که میتونید 10 قدم راه برید، بعد میکنید 100 قدم، بعد میکنید 5 دقیقه. همینجوری روزی 100 قدم به پیاده‌رویتون اضافه بکنید. از فامیل خودم گرفته که همه کمبود پیاده‌روی دارن تو ایران تا هزاران نفر دیگه که باشون صحبت میکنید. دوستان، پیاده‌روی نجات دهنده شماست. زندگی شما رو سالم میکنه، از صدها بیماری پیشگیری میکنه، باعث میشه خمیده نشید، باعث میشه صاف وایستید. در کنارش حتما تمرین های نرمشی و گرم کننده بدن که تمام مفاصل رو به همه جهت ها میچرخونید، اینجا هم دارین فیلمشو میبینید، انجام بدین قبل از پیاده‌روی و بعدش هم 4 تا حرکت کششی انجام بدین که باعث بشه مایچه هاتون طول کافی داشته باشن. و همچنین وقتی برفرض من این مچو کش میارم، مچ دستم رو میخوام این مایچه رو کش بیارم، از اون وردارم مفصل رو به دامن حرکتی کاملش میبرم. پس ببینید کشش مایچه فقط برای کشش مایچه نیست، شما دامن حرکتی مفصل رو هم داری کاملش میکنی و کامل نگه میداری. اینی که اثرات پیاده‌روی دوستان خیلی زیاده. هر بیماری دارید شروع کنید به پیاده‌روی. اگه بیماری ندارید در این کارزار ما شرکت بکنید. حتی اگه کسانی هم که نمیتونن، در حد توانشون همیشه من اینو گفتم پیاده‌روی بکنید. اینه که خواستم در مقدمه این برنامه باز خواهش کنم از شما عزیزان، برای خودتون دوستان، شما پیاده‌روی بکنید و نکنید به من هیچی نمیرسه. اینو حتما متوجه شدید. اینه که در این شرایط سختی که کشورمون باش روبروی هستیم، در این شرایطی که هم از داخل زنان و مردان ما تحت فشار این حکومت جلاد هستن، به خواهران ما، به زنان ما داره در داخل خیابون تجاوز میکنن، اینا رو با اون طور وحشیانه سوار ونهای خودشون میکنن و میبرن تحت شکنجه و استرس قرار میدن. شماها نیاز به پیاده‌روی دارید. شماهایی که تحت این اخبار خیلی استرسایی که 1-2 هفته از همه ایرانیان شبها تا دیر وقت بیدار وایستادن ببینن چی میشه چی نمیشه، لااقل فرداش برین نیم ساعت پیاده‌روی بکنید. پیاده‌روی استرس میاره پایین. دوستان، این نکاتو گفتم، به این نتیجه میخوام برسم که دوستان، در حکومت جمهوری اسلامی هیچ کسی به فکر سلامت شما نیست. وقتی به خاطر 2 تا موی سر دارن زنان ما را کتک میزنن، بعد انتظار دارین اون مسئولی که در وزارت بهداشت نشسته به فکر سلامتی من و شما باشه؟ اون استادی که پول میگیره که فقط از دولت حمایت بکنه، فکر میکنین برای سلامتی من و شما
اهمیت قائله. پس من و شما اگه به داد خودمون نرسیم، اگه بدنمون سالم نگه نداریم، پس نمیتونیم دیگه انصاری داشته باشیم. اینه که واقعا به طور دوستانه از شما عزیزان خواهش میکنم در حد توان شما پیاده‌روی بکنید و این حد توان یعنی هفته‌ای 5% 10% اضافه شدن. چرا وقتی شما امروز 100 قدم راه بری، بدن شما یه هفته بعد اونو اضافه میخواد، بیشتر از اون میخواد. خود به خود اون 100 قدم شما در طی 4 هفته شده 2000 قدم، به طور تصاعدی همجور میره بالا. اینه که پس به سلامتیتون اهمیت بدید، چرا که هیچ کسی در این مملکت به فکر سلامتی ما نیست متاسفانه، و این خود شمایی که بایستی به سلامتیتون اهمیت بدید. اگرم تا الان نکردید هنوزم دیر نشده. همون مسئله که میگن جلوی ضرر رو از هر جا بگیرید فایده داره، دقیقاً برای سلامتی خیلی قابل اهمیته. پس دوستان از همین امروز شروع بکنید، نتیجهش رو خواهید دید. خب امروز میخوام به چند تا از سوالات شما عزیزانم پاسخ بدم. سوالات خیلی زیادی میاد که در اکثر مواقع همونجا پاسخ میدیم. برای جواب سوالاتتون به آرشیو روزکلینیک و ایران فردا رجوع بکنید و جواب تمام سوالات در مورد سلامتی را در هر قسمتی از بدن که مشکل داشته باشیم پیدا میکنید. جا داره اینجا باز هم از تلویزیون ایران فردا و مدیریت خوبشون تشکر بکنم که واقعا در طی این 10 سال از این طریق تونستیم همجوری که برنامه خیلی خوبی آقای دکتر نوری‌زاده داره به اسم پنجره رو به خانه پدری، این هم پنجره برای سلامتی ما ایرانیان شده، این زنگ سلامت. و امیدوارم شما عزیزانی که با اشتیاق به این برنامه نگاه میکنید، از خانواده خودم گرفته تا میلیون ها نفر دیگه، و واقعا ممنونم از این بابت، چرا که این حمایت شماها باعث شد که این برنامه ادامه پیدا بکنه. خب بیننده گفتن سلام آقای دکتر، من پارسال عمل جراحی دیسک کمر و تنگی کانال نخاع کمر شدم، ولی بعد از عمل دچار چسبندگی ریشه عصب و عصب L4, L5 و S1 شدم. لطفاً راهنمایی کنید که چه تمرینات رو انجام بدم، چون دکتر جراح هم گفتن انجام بدم تمرینات رو، فقط با احتیاط. ممنونم آقای دکتر. خب دوست عزیز، ببینید شما جراحی وقتی دیسک کمر و تنگی کانال نخاع رو انجام دادید، بعدش نیاز به یک دوره ریهاب دارید، در واقع ریکاوری دارید، و تنها چیزی که برای شما مؤثره یک سری تمرین‌های خیلی خوب که هم دامنه حرکتی شما را در حد توان تا جایی که اون جراحی اجازه میده به دست بیارید، و بعد از اون به تقویت یک سری بافت‌ها و مایچه‌ها و لیگامنت‌ها و تاندون‌های دور ناحیه کمر بپردازید با این تمرین‌ها که بتونه اون بافت دوباره از نظر مکانیکی خوب کار بکنه. ببینید دوستان، ناحیه کمر برنامه خیلی در موردش داشتیم. یک سیستم مکانیکی رو شما در نظر بگیرید که اینا باعث با همدیگه بتونن در حالت کوردینیشن شده خوب با همدیگه کار بکنن. بر فرض یه مایچه قادر باشه مفصل رو خم بکنه، یه مفصل مشکل خم شدن نداشته باشه، تا شما بتونید از روی زمین پاشید. و به همین دلیل انجام یه سری تمرین‌ها برای شما خیلی مهمه. این که چه تمرینایی بعد جراحی اینجوری شما میتونید انجام بدین و چه تمرینایی انجام ندین، خب از نظر اصولی بخوایم بهش نگاه کنیم باید شما معاینه بشین. ولی چون مدت زیادی گذشته، تقریبا گفتیم پارسال انجام دادین، الان شما در یک شرایطی هستین که 80-90% تمرین‌های زنگ سلامت برای شما مفید هستن. خواهش میکنم برنامه زنگ سلامت در رابطه با بیماری کمردرد رو انجام بدین که لینکش اینجا میبینید، و از همه مهمتر باز پیاده‌روی رو انجام بدین. دوستان وقتی شما پیاده‌روی انجام بدین، دستا حرکت میکنن، یعنی کمر شما حرکت میکنه. حتی اگه دستا هم حرکت ندین، خود پیاده‌روی تنها هم لگن میچرخه به جلو و عقب، و این یعنی مدیریت حرکت در ناحیه کمر. اینه که تمرین‌های ناحیه کمر رو انجام بدین و با روزی حداقل نیم ساعت تا 1 ساعت پیاده‌روی دوست عزیز. و از همه مهمتر میتونید شنا بکنید، میتونید دوچرخه سواری بکنید. اگه باشگاهی میرید، از این دستگاهی که روینگ میگن، مثل قایق زدن در واقع،
اونا رو انجام بدین. کراس ترینر یک دستگاهی است که دست و پا همزمان انجام میدین، اونو میتونین انجام بدین. و 10 تمرین تقویتی برای ناحیه شکم و پاهاتون مخصوصا. پاها رو دوستان گفتم قبلا، پاها رو میگن لوکوموتیو بدن، همون لوکوموتیوی که قطار بمبگذاری رو میکشونه. پاهای ما به همون اندازه مهمن. هر کی پاهاش سالم باشه سلامتی دوچندانی داره. اینه که با هر جراحی کمر هم شما میتونید 10 تمرین پاها را انجام بدین. پس هر تمرینی که برای شما درد نداشت و میتونستین انجام بدین منتها با یه اصول خاصی که مقدار نیرویی که به مای چاو بافتاتون وارد میکنین یهو کم نباشه، کم کم افزایش بدین. اینه که شما خیلی از تمرین‌ها رو میتونه انجام بدین، به جای سری تمرین‌های پرشی دو غیره برای شما احتمالاً شاید مضر باشن. البته شاید برای خیلی از افرادی که جراحی کمر کردن هم حتی میتونن تمرین اونقدر خوب انجام بدن که به یه ورزش مثل 2 برسن. دوستان جراحی دلیل در واقع وخیمتر شدن بدن نیست. جراحی میکنن که شما خوب بشید، منتها این به خود شما بستگی داره که بعد جراحی دراز بکشین رو تخت یا شروع کنید به حرکت. الان در این کشور غربی هر کی جراحی میکنه در اولین فرصت، حالا یه جایی همون فرداش، یک جای 3 روز بعد، یک جای 1 هفته بعد تمرین ها رو انجام میدن که معمولا در 90% شرایط از همون روز اول دوم شروع میشه. جراحی تعویض ران انجام میدن یا زانو از همون فردا پس فرداش به بیمار میگن پاشو سر پا راه برو، هنوز زخماش خوب نشده. اینه نکته که شما کی و چگونه چه نکاتی رو انجام بدید. دوست دیگه گفتن سلام وقتتون بخیر، مادرم کمرشون سرخوردگی مهره دارند و درجه 2 هستن، میشه راهنمایی کنید؟ با تشکر. ببینید دوستان، سرخوردگی مهره در واقع اسپوندیلوتیسیس میگن. یک مهره فرض کنیم اینجوری رو هم وایسادن، یکم به جلو یا به عقب میره. این یه مدیریت خاصی میخواد. بنده حتی یه برنامه براش خواهم ساخت، ولی باز هم توصیه میکنم پیش همکار فیزیوتراپیست برید تا بر مبنای این که مادرتون مهرش چگونه سرخورده و به چه جهتی رفته و در چه شرایطیه، اون موقع همکار فیزیوتراپیست به شما تمرین بدن. اینه که من ترجیح میدم شما از اون طریق اقدام بکنید و هم پیش همکار فیزیوتراپیست هم میرین. دوستان دنبال اون برق و اینا نباشید، اونا هیچ تأثیری برای سرخوردگی مهره شما نداره. ازشون بخواید که 4 تا تمرین بهتون بدن، این بهترین روشه. دوست دیگه گفتن من از قفل شدن انگشت دست راست رنج میبرم. دوست عزیز، ما همون تریگر فینگر میگن، برنامه اینو داشتیم تو همون یوتیوب که سوال دادین، اونجا برنامهشو داریم، حتما نگاه بکنید تا اطلاعات کامل و تمرینات کاملشو به دست بیارید. دوست دیگه گفتن سلام آقای دکتر، طرف چپ این ببخشید بعضی از سوالات اینو هم گذاشتم که بگم وقتی سوالی میفرستین لطفاً یک تکستش رو نگاه بکنید که دیکتش اشتباه نباشه. این سوال تقریبا خونده نمیشه، ولی چیزی که من فهمیدم گفتن طرف چپ تا آخر بسیار درد شدید داره، طرف چپ بدنشون و کمرشون. ببینید دوست عزیز، شما اولا بایستی معاینه بشید پیش همکار فیزیوتراپیست، ببینید که آیا مشکل خاصی هست. بعضیا یک قد پای اختلاف دارن، بعضیا یک زانو درد دارن، بعضیا یه 4 تا مایچه کوتاه میشه، میتونه سیستم مکانیکی بدن رو به هم بزنه. بعد بر اون مبنا یه سری تمرین‌ها رو انجام بدین. اگه هم حتی دسترسی نداشتین و پیش همکاران نتونستین برید، شروع کنید برنامه تمرین‌های کمر و ران و زانو رو انجام بدین و مخصوصاً تمرین‌های نرمشی و کششی ها رو انجام بدین که اگه احیانا از نظر مکانیکی مشکلی هست برطرف بشه. و پیاده‌روی مخصوصا شنا هم برای شما دوست عزیز خوبه. یک بیننده عزیز دیگه گفتن با عرض سلام آقای دکتر، میشه در مورد اسکولیوز توضیح بدید و راه درمان؟ خواهش میکنم، ازتون ممنون میشم. ببینید دوستان، اسکولیوز هم باز یکی از بیماری هایی است که نیاز به معاینه دقیق داره. اسکولیوز حالا حتما برنامه براش خواهیم ساخت، ولی
مدل های مختلف داره، بعضی حالت سی شیپ هستن، یا حالت سی داره حرف انگلیسی، در واقع از بغل که نگاه بکنی یه قوس به بغل داره، بعضی هم حالت اس، یک قوس پایین یکم بالا که خیلی پیچیده تر میشه. اینه که نیاز به دقیق معاینه داره و شما دوست عزیز توصیه میکنم حتما لااقل یکی دو جلسه پیش همکاران فیزیوتراپیست برید، حتی از حالت شخصی هم برید، بیمه و اینا هم ندید، باز ارزش داره و بریم بگیم من میخوام معاینه بشم و یه 4 تا تمرین به من بدید. و هستن همکاران عزیزی که در مشکلاتی مثل اسکولیوز تخصصی کار میکنن در ایران که میتونید پیش اونا برید، با سرچ ساده در اینستاگرام و اینترنت میتونید پیدا بکنید. دوست دیگه گفتن سلام های دکتر نوید محمدزاده عزیز و دوست داشتنی، خدا گواه با دیدن ویدیو و همچنین با تشریح با آرامی به هموطنان بنده نه تنها خوشحال بلکه دستبوسم آقای دکتر. و اما دکتر بزرگوار اجازه میخوام حرف دل را کمی واضح و شفاف عرض کنم. بنده 60 ساله، همونطوری که تو پیام‌های قبلی هم به خاطر خم شدن کمر با 18 پلاتین جراحی و اشاره داشتم و در حال مشکل حل نشده، همانند یک سیم مفتول به راحتی کمرم خم و نیز بدون فشار به راحتی راست و در کل گرایش به خم شدن است. دکتر باور کنید دیگه خسته شدم. اگر براتون مقدوره یک پکیج ورزشی و یا با اجازه تماس با شما و راهنمایی. ارادتمند جناب آقای دوست عزیزمون، بیننده های عزیز. خب خیلی متشکرم از شما بیننده عزیز و سایر بینندگان عزیزی که مرتب در پلتفرم مختلف پیام میدن و تشکر میکنم. واقعا ممنونم. من به وظیفم عمل میکنم و خوشحالم که تونستم با همکاری تلویزیون ایران فردا این همه به شما عزیزان خدمت بکنم. دوست عزیز، شما بایستی با این وضعیتی که دارید اولا دامن حرکتی را تا جایی که میتونید بیشتر بکنید. 18 تا پلاتین در کمر کم نیست. شما برنامه‌ای هست به اسم مدیریت ناراحتی‌های ستون فقرات، اونو ببینید و همچنین برنامه پایین کمر و گردن و شونه را هم ببینید. یه پکیج تمرینی کامل با اینا خواهید داشت. 4 تا تمرین نایه کمر، 4 تا تمرین نایه ستون فقرات وسطش و 4 تا هم برای بالای ستون فقرات انجام بدید. این تمرین‌ها یکی دامن حرکتیتون رو تا جایی که امکان داره زیاد میکنه و دوم اون بافت‌ها و مایچه‌ها ریلکس میشن و به راحتی میتونن حرکت بکنن. اون موقع میتونید در کنارش با پیاده‌روی و مخصوصا شنای توی آب برای شما خوبه این بیماریتون مدیریت بکنید. همه مهمتر پیاده‌روی دوست عزیز. پیاده‌روی دوستان، اول برنامه اشاره کردم، معجزه سلامتی برای بدن پیاده‌روی است. هر کسی نکنه واقعا به بدنش خیانت کرده. امیدوارم که شما بینندگان عزیز این توصیه ها را جدی بگیرید. اینها همه بر مبنای علم. بنده هیچ وقت از خودم هیچ حرفی برای شما نزدم. اینو بدون اغراق میگم. در طی این در 15 سال اخیر حدود 6-7 هزار مقاله بنده خوندم که همه در کامپیوتر هستن. به هر حال امیدوارم که با این توصیه ها و این برنامه تونسته باشم خدمتی به شما عزیزان بکنم. متشکرم از همه شما عزیزایی که پیام میدین و لطف و محبت شما شامل حال من و این برنامه شده. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. آماده بشیم برای کارزار 10,000 قدم در روز در خرداد ماه. شب و روز خوش. خدا نگهدار.